شنو بخوام دهتونم چرا بنوزیم میتونیم سلام بابا سلام مقصر خوبی؟ صبح خیلی میتونم میرو باز پخی چی کنی؟ بخوام برام بازینه کو صحبت کنم وش بکنم اگه چرا هنر چه میکنی خطا باز ولی اگه چمش نکنه ایران خیلی جایگه هست جا داروشی رفتن؟ حالا جایی الان مثلا همین خاله مریم خیلی خوبه الان دونا بیا جای دارن او رو قبلا ماریم یه پتو نموری ششتیم خیلی جاش خوبه او داره همه چی داره اگه بگم بخوام برم او رو قولی کنه کارم نهار حالا ایران بازی نست و دور دونا چرا و هم نیستونه خیلی خوبه اندم مثلا اگه با نهار خود بره همون زندگی کن ولی ایران واسم نیترم قد چرا برم هرچه ما کار کنم تو چرا نمیتونم تو برسه بخوام تو درست کنم بخوام خرجی مونه ساما تو خود نوری تو خطا نوری من الان یه سونوگرافی دارم که خوش یوتینه الان خرجی هونه انزونونم ایخواه چرابی و ایزی نه هر زقرم که کار کنیم هم بازم ایران الیچی زیام ندی با ایران هم زیام فاصله ناری می الان ایران بازی نکو صحبتی کنم اگه قبول چه خهمیری آسان ولی اگه قبول نچه بیو زندگی تکف بیو بالوی بالا تا جلا ایره زندگی تکنی مفی شاب بونی تی خیلی در بیشترم سی همینو ایره که واسم هی شاب یاد میاری ای تو نچی بینم شاب یاد میاری اما بزنم برام بهتر بیان نوتا بخلط ایوای سختی سی میره واسم برام بازی نکو صحبت کنم برام میکچی مثلا ایله مثلا چرا آقا علاش 25 تومن یه هی داره به من سوء استفاده کنی پر من مثلا آقا 5 تومن بچه 6 تومن بچه 7 تومن نه 10 تومن 10 تومن کوری بیام بمیرم حالا اوس شابی با هم کاری چردیم حالا هر طوری با هم کاری چردیم یا ایترسین چرا بینیم ایترسین خرجی بیم حالا ما خمتوینا هر چقدر چی کار کنم بیتام چرایی زننم یا اینو تا بخیر برام باید صحبت کنم این فکر وسرت کرده این رفته نه این فکر وسرت کرده ساما همون او داره بگو خود نمیخواد چرایی بی؟ نه برق داره؟ نه برق نه اوسی تو تخیم اوسی و بدون یه سال بدون این زندگی؟ الله هی طوری ایگذرونیش سگا بازم بازه یعنی الان دونو اورو مثلا این خاله مرمینو چرا هم نیستونه مثلا خیلی دیشون نیستونه چرا هم چه باید نسونن بخواه چطوره خیلی بدونم برق رو زندگی کنم مرزی بورم دلا حتی یا بی اما ایرو چه های زندگی کنم و اینی الا اولا های تو داری چی بخواه برای میچن زندگی بیا نو تا بخاله ایرا هر چی که نبو نو بخواه نیخواه برق حسو بخواه ولی اولا نه اره شوسه تاریخ حالا تیر برق هم داره تا این برق بچش مال همو تش خب همو پیدی که خیلی برقی دیگه چی رای میره زندگی دیگه اصلا این فکر اصلا کرد در چی بخیر من خطا زدید نیترم میره که واسم هی یاد شاب بیفتم یاد ایشه چرم به تو یاد بیفتم که اون تو بی اصلا نیترم نو بخواه فعلا توصیه هنگه پیش رو آقای پراتور فهمه نو نوشه زون برام با میزین صحبت کنم بچه نه بیو بگی کاری سچی نه بابا میتونم میره واسه من خاطرات شاه یاد میزنه خواهد دقیقه هی بجوری به هی اینو نمیدستم وقتی اورد شاه یاد را؟ نه چه به یاد میره هیچ وقت شاه 1000 سال هم چه بو به یاد میره ولی در چندتر خاطرات بیش به یاد میره الانم با خدا خیلی دل میخواد لیت وقتی که هر دقیقه هی به یاد میاد هی جوری رم مثلا اصلا سی خوب نیستم مثل بچم انچه اصلا سی خوب نیستم از سی بچته خوبه بیشتر فشارت دارم خوبه نه برق هستون نه او داره؟ او داره
نه او داره نه برقه سو نه یخزاجیه سو گرمه الهی تری ساعت بشینی پاورو نه او هم خنه چی هم بد نیست ولی نیترم اینو والا بخواد میخواست ولی وقتی که چرای قد جیرونه وقتی که زنده قد شوره مستقیم راست بشینه بیا گوش بیجه بگرد این رفتم میرم نه تاچ دقیقه یا هیای فیچی که نشابه میچردم تو همه دیرم اخواست شابی تنو نه ارمور دن نه نیای جیرم نه مقصره نه همون چی 20 سالی که رفت جلا وقتی ازای های نشده نهایشت و این 300 کار هیچ خبری هشت خب ما مادر سخته خودونم سخته هر جا بود بجای سخته ولی فهمم یه طوری اینی که نه انگار من گفتم برم من نونه ده هیگه باعت تیموسی تاورو تایی زندهی بچردین زینه در رین الا مقصرتن ولی هم واسه پیچیدم گم آقا گم سمز بودوی خمی دونم شو ولی وقتی که ما اوس تازه بس داشتن حالم بد بی وقتی که ما حالم بد بی درچ نیچه و میگه بری تحت چیکنی فقط صبح تا پسی نمیره درازی نمیره اینی باید که مو حال بدم بازم ارسان یه چی درستی کردم ارسان جای درچه میشوش نمیرفت بازم درچ ناشت انتظار هوا ما به خاطر اینه نه یه ما همونه کوبیم یه ما واهمی بزه اصلا واقعا نه چطوری از زندگی می تجربه کنیم میگه ما آواره نمی کوهل جشت هرچه بو سختش داره کار ناره باید دشمنی هنچی بو پرکشنه هنچی داشته بون بچه شه کار ناره اما مقصد نیامو یا ایقارنه اما این تقسیم من ما خونسه کار هم بیانسه چینه دا فهمستون شابی چینه و بیده ویچه مومن میده تی شاده دا تنیا خیلی وید کنی بره او رو بخواه هم سی شاب آسا من دیش ریم بیاده ایسته کار یه بدبختی که هم بیزه نه گوشی جوری بیو بکی رفتن تا بیا میره پیشی میره کارتی داری تنظام بانسید این شابه توش کنی پیانی دست نکنم با برام بازی نکو صحبت کنم اگه قول که چران اوه پایین یاسم ولی اگه چرا غجران چی تره واسه پمای دت من چی تره بری یه توی اصلا دا بگم یه دست ساختمون ها و یه توی جیشو هم قد این داری ای دوره همین هایش کنه آره دورهش زوری و بیچوش کنه زده همین هم بساز الان تا برم بازی نکو صحبت کنم ایره که واسه هی شاب یادی میایی هی واسه بالیا بین صحبت کردیم مریم چی بخی بره رو نه لا تا برم بازی نکو صحبت کنم ایگم اگه چرا نیاری پایین تا واسه ولی نیاریش پایین میره اوسی ایران بخواد من همین صحبتی کنم برم کنم اصلا قولی کنم برم ولی کاری نارم خیلی خوبه نه هیچی بخوام برم رو کاری نارم من تا برم با همین ولی تو گوش نیجاره بیا با هم برم بیا خب نابرم حالا خب برم ازاز مثلا اگه اون که رفتن تا بیام باید صحبت کنم داتا بره حالا برم باید صحبت کنم برم کسی نه اصلا اگه قول که همین بهتر میری هست اگه قول نچه نیتره میری سلام خوبه من بگم ایتری چرا هونه نچم که والا خیلی زیادی بود تا همی دوش 5 نمه بی چی داره درد نمه بخواه هم هرچی حالا تا دوش خم شابی مثل خدنانم شابی سرابی یا کوره حالا ما هر چقدر چی کار کنم پیچی های هونه من کار میکنم حالا ایتری چه میش کن آدم همی بر ایادی دارانی دوستان دارن خواه چه بسونسی شو جمع بسونسی شو خرجی ایاده با هیز نه دستم خواهدی که ما شاید سکنو چون کنم بادا بخواه ما خدا نه در دونی خیلی گفتم که شاب رای اصلا
یه چند روز هیچ خبری بهش نمیارم، اصلا اونو حسش نیستش، نمیدونم اصلا هیچ خبری بهش نمیارم. حالا با قرآن من هر چقدر چه کار کنم هیچ پیل چرا نمیدارم. حالا یا سونی جرافی دارم، حالا خرجی دارم، خواهی تونه درستی منای تو حالا ای تلی چند تلیش اگه هم نیت یا تامو باید باید آدم میتونم چه مشکل دوی دو منه و نه وادا آخه نه هرچی باید رنگ کار کنم وادا ایسان هرچی فیچ شو فیچون با هرچی قمچه کار کنم نیتونم پیچی حالا ای تلی یه خورده چند تلیش که خیلی جرونی بود. حالا یه ده ساختمونی بی‌های مثلا یه توی بیشتر نیست. خرد ایال بالای جده شهر خانه ادتی خانه همه ای تری چرا بودی گفت منش انی تری هم بزا بریبا خدا ای چنه نمی‌نیتونم. حالا این چرا تا هر طوری دو کاری کنم تا چند دیگه میتونم بریده نیستم ایرو واسه دنی یکم بده امرو یا صبح ای دنی تایی چه مشکلیم دنی ترم والا جرون زیاده نیتم باتمن علی دوره دیزنی و بیمدار جیون و بیمدار درست. حالا اصلا چی بخیر خرجش کنی هیچی نیبو ولی سی آدم کارگری خیلی حالا اگه خیلی وسی متوجه را تا دی خوش میشوی خبره هم بی خبره نه ده نیترم ده با اعتنون من نیترم چرا برم خیلی جرونه اگه مثلا حالا اوسی ترسن چند رو کار کنم برم بینه الان خیلی جرونه شدی ده نیترم. حالا یا این چند رو نه کاری کنم یا میدونم بالا هم یه چند رو ده سونی جرافی دارم خوش هفشت میبود الان ده اجینی تایی چه مشکلی ده وسیله نهمی امرو اصاب میتونم چه مشکل واجرده خبره ده بیا آزاد هونه به من خرجی ایاله ای گوشنده ده به مجرشنی تایی چرا بی هم بی قضا خبره زایده باش حالا مده امرو اصاب بخش بیاوش بیاوش تا سوی خیلی دست در نکن بخش حالا دایه چند رو ده کاری کنم یا تا حالا دیگه دیگه خودش حالا هر کی کار شده نمیده تا بریم حالا دست در نکن خدا باید برم با خادمانه صحبت کنم من قولی کنه مثلا آمه خوب یعنی کاری نداری حالا هم برم باش صحبت کنم من قولی کنه لا اول تابرنتی آقا سام برای مش بگوی میگی نیتم چرا بیارم از این بابره بخواه زینه کن تقصیر نهار هم جبر ایالی داری دوز داری خواهی چه بسونسی شو خواهی چی گنی؟ چی شدید؟ دام بازینه صحبت شد دیگه نیترم که بشت نه همه قچه حس اخیبه و اخیبه بره انی تریم بوسی تام یه چی دنه بیارم بخیر چی کنید؟ تو تا بریم با خاله اگه بینی صحبت کنی برمی باز گفت بکن میگم بیو تا که خان چرا شیدم ساما من نیتریم مخو ایمان ایدم ولی تا مای بایی بشیدون خو کم ترش آخه تو نعوری چرایی ستا تری این کنی تلا سن بود نورنی بود من نیو محتاده وینو خود تو خرج هونه تو نخط ایدی تو کورو داری چی بخوای چرای ایتونه بری تشینه برورو سخت هستید خیلی سخت هر است چقدر هم چی سخت بود دونا دا نیخواه تیم هیچی آلی دونا دا مثلا عرده کار چردم زیاد فشار نیستم فقط همون خرجی خمید یا همون بچه یعنی اورو مریم اگه با چرا نیخوان اورو حالا با تابرین باشو صحبت کنیم بریم یا تابرین ایزینا والا تقصیر نار بدبخت هم یه بر ایال داره ایخواهمی چه بسونسی میشه ایخواهی که نی حالا با تابرین با خانمه صحبت کنیم بکن که رنمونه بکن ساما الان ایشا چه اورونی مای 10 منیت نیچه مای 10 منیت رو ما رندام رنده اینه
خب بیا تا برن ایده باشیم صحبت کنیم بمیدم والا بوش نیه من نیت بره میره آسان بتا میرم بیخواهی ولی وقتی که یاد شا بیفتم یا خاطریش بیفتم حالا تا برن باشیم صحبت کنیم بمیدم یا والا سلام خوبی؟ سلامتی چای آماده زون میدان چای آماده زون تازه چای آماده چه خبر؟ شالا یه دسترسی شاه پیدا کرده بود والا هیچ اکیانه کوره بود چوک نه والا اما داره این هیچ اکیانه آنشون 12 نقطه به ایران زد 12 آمازون 12 نقطه زد خیلی جاها زد والا هیچی نه فقط این بیمارستان نگیره این بیمارستان پیدا هم یکی دید هم نشابه شامینه بیاوردی؟ یه اومه وقتی یه چایی بیا یه چایی راستیش همین خواهد عمل نشه ما کوره کو شالا خیلی ارزه خیلی من سر تو کنم بخشین جدوی زنه بیدیم سر یک من تازه اومد بیاد سرطان همون شما بالا من بالا تو بیاسن باشه با اون برای بیادی بالا هم جردی کنیدن جردن ایسی نمعلومه اما برای کوره بگوی وقتی نشماره ای دویجی بگوی مکو آستانه نه شله که بوی تنوری مکو شهر جاتا گمه شهر کاملی های او بره جره نوری که مکو شهر همین هم ها مدیسن هم دست بینستری هم نخوبه هم باید تدام شکیم نه شماره نه که دونتایی و این تا نه زنگ زنی یا نه اسرا شما همه دیوونه خونیه راه خونیه هم شما رو بینی شما اصلا کسخوله بیا ببرنش یه جایی نه بچه یه خیلی من زنگ ایسی نبود فر آه کسی که مغزش مرفضی کاش که ما بدیم شیچلی نه کلو 300 30 سال خوب دود خوشی خوش کلو دستی قرار کلو نون دراره کلو تینیه کلو میکسه آقا کلو بو بیا فقط بونیش من درس زنده شوی درسته بیان هی حالا پیری دستی خیلی مثلا دست در نکنی باش دست هایی بیا میخوابه دستانه حالا امام این بالا دوش زینه اومه امید تو چی منه چرای زینه اومه که باید بازی دت میبین 35 تومن بی ها همین کلی خرابه ها بون بالا ایه ساختمونی بی آشپزخونه همون همه چند راش امکان ناشت هیه توی هیچ نار هم ایسه که با مای دت میبین من تازه رام باید صحبت چون گونی دارم مای دت میبینه من نخو الا تو ما درست نچیدم هر چی ایسه خم شابیم شاب بترسیم خم تیناخ نیترم دیسو زینه که عجینی تریان چواشو برید ایسه من اومم بگم اوضاع میخندره انسان چسی میشون میسه تا بیشون پخور برق ناره بی برقی را سیوری آنها آدم مجبورم در هر طوری بود مجبورم سخت این داره؟
او داره اتفاقا ولی نمیدونم. حالا تا دو شادی دتایی با هم کاری چیدیم ایترسیم هی خرجی بین ایترسیم چرانه بیم استخد چرانه چیده یوتونو بخم پینا هر زمان کار کنم ولاگم اگه ایدین برای چند برام اوزار دارم ماهیتی ده ماهیت تو دوی بیچه استشینه ما بیرم بیشام داخلش میلی کارت میستشون بیامونه خطینایی رو مثلا نه برداره نه حالا بیا تا اینه نشونه زمان عدد تو خاصی یا عدد تو نخواستم ما فعلا خیلی بیامونه ما کارش نداریم یه وقتی به اونی پای درخته حالا بیا تا اینه نشون تو با بگیم امیره نه؟ همین تا با این سری اشنی سج نه خیلی نمیرو ایرو خب مثل همین دوی شاب من نخواد همون دفعه نوری دیدی که اونا چند حرف مثل همین الان ایرو باسم بیشتر یاد خیلی آموزامی بود یا گردن تو شاب بردیم که اینگار من شاب برده دیراجونیتی شد یا اگه نو شاب بردی رئیس تا شاب مثل شاب نیست و دفعه با ما تعریف شد دیگه بیا مرد باید برای کارگیری کنی زحمت اونه نبکشه هم ادچی آقا شاب همه تو شاب دی برای نو شاب خیره با بوزه خمو عجای 3-4 تا بوسن داشتین را باشو که بگی 20 سال قبل بسان دادش ها؟ بگی 20 سال را باشو سن بالا ما همین اجما دو گفت ما والا 10 سال را باشو میتونه یه دو 10 سال دو چه ربطی داره 10 سال نمیتونه و 10 سال نمیره تیره خیلی ربطی نداره دبو وقتی یوتون را باشو میتونه دستی چه داره و اون کار کنی سی خوره به اضافه چی کنه مقصر منم چه شابه نمی شاب انتظام زیبایی بیایی سری کوشان نزدیکه چرا؟ آه بتاعه قسم نزدیکه ولی حالا سه تا این نشست ولی این کیلو از زیاد نظام تو والا ببینی ویدیو خبر دار نه ادونی چه حالا تو باش مثل خطونا میگم که حالا ایتو بشی تا ما تونه نشون تو با باش دست هم ندک گرمی حالا مش سام بیا بیرون سیرش کن ولی گلو داره اون نایتو حالا یا بخوا بیا ایتین احساس رو جمع کنیم به دفعه درو کنیم اگر دونی چه یعنی انجای خوبی هست این ویدیو حالا نجده انجام که بوده کیانی ادونی چه مثلا ایتایم زندگی دونی مثلا یه دوریم هنه دوریم برخ نرم حالا ایتری زندگی کنیم بسم الله باین حالا هر طوری بود بدون وقت نزنده کنیم مثل الا دوی شاب اون که حرف رو زبان زبی کنی بستی کنی ببینی یا هله میده بسن یه چیشی باید از اون ترس دارم انچه بالا این نزدیکه چه داری من؟ خوشی اوکی نه اما باغ خوش بده شی ها بده اما بیم بیام مور پتوچی ششت یه خود دیره ولی جاش خوخنه چند حالا خبره هنه بینی ها مدنی ترونگا اولی که رفتی خبره داخل دست راست بالا دست تا سنگ بزرگه سنگ اولینه دومی یکی پشتش چه زرمون های بردی هستش نه چیزی هیا آدمون دارد تا بعد ایوری ذهن آره لای بعد اصلا نه پایشان اینه جای چینی خیلی نه ما چرایی نیست ما از خلاصی ما گیم به داخل هم میای ایس بهار چیزی میتونم زندگی نه والا ما انچه هم میرخ بهتر بیا هم پیشاب بیام ولی سی دوی شاب چیزی های انسان سر زبان زری کنی بسی کنی سی همیده مجبور خب الان نوره مرسام خبره نوره مادر هر زاد دوست داری ولی یه بغلجی میره که مونه اینا داری او سردی لو او سرد جو کنی آیی حسای هستم و عملی هم خیلی او سرد توی هم بهتر بیری خبره مورد هستی نه؟ یعنی این زنده نیکنی؟ نه والا
اگه اوره مثلا دونی خوب تابریم جا خود احتیاج او رو داری تمام زامن نه بود راستی نه ما فقط یا مورو باغ ما اوزن و ما حالا بالاخره اشاور ما او نیمش نه گم اشار خود بخیر برو نه ما خیلی هیچ کسی برق نیه و بی برقی اون برق نداره نه گم سی یادش هیچ شاو سه بود اوری سه ایزنی بالاخره اوری به هم نه بالاخره همه داخل تو نه جو نه جوری که بخوام واسه زندگی کنم نه دست در نک دام نماز دو خدا بین دام نه زور برای زور خیر يقوم بريزو بخير دست در نک دست دانه ما همه برنامه ها رفت دست دانه چرا شد معتاد به صد در وانم خشومه زحمت جزی به بروشی تا نهاری خیلی نه بتونی والا امین مردم خوبیه باید قدشونه بدونه والا خیلی دو خواهمی تیشون واسون به هر چی بخوام می تیخشون یارم سی امین نه دختر رو بیا مطمئن بخیر چیزی برای یکی بچه‌شون تا غیری بخوام خودت کنی برنده یعنی این تصمیم نهایی ای وای خب وسیله تو جنگ تا هر خبر وسیله از خیلی جنگ کن طب ای پتو اینجا من نخی بردی یا نخی بردی حالا خنی با همه وسیله لیه زابوری آقا سانتا حالا حدسش لازم دارین تا بردیم یه روز دیگه میبریم شو خدای حالا جاش بهتر بی برق دایم روستا بلان شوی اتفاقی مردمش و دردی خردمی ادیایی بر خوش خدای خیلی آم خوبی اصلا یه آم که چه همه کنه هر چی بینه خدا کمه چشم کسی چی تو رو خدا خوشی بینه چه کاری بودی؟ حالا تا امروز هر چی که احتیاج داری نبری سستوانی باقیش آروم تو من سیگه خزنی چی بود سر بشینی و بخواه تا صبح برین زان همون چیگه تمیز کنی اصلا برین زان ستوری شاید اصلا بخواه تمیزش کنی صبح یه مسیده لیبه بعدم از این زینه دا تونه نیه چرایه بخواه شاید کار ناشته بویا خوب وسیله داخل تو نهاد شاید زیاد هم سخت گیر نکنه لا فعلا وسیله رو بینیم میاد
Kekti boyayla. یه زرپای بیا بوی خب زرپا دو بی؟ همین بتونی بی همیه فقط؟ ها. دو تا بلیشتی بریم همه وسیله کنسوی نبید میدن تا نیم صبح هم یه من خیلی چیزی نبود سنا؟ هیچ چیزی آه بابنه میری چیزی نبودمونه یه چیه خواه بودی وسیله سی زوره تدار تفیدیا دونگان لیز میخواد اینو بیا فقط قندی سویل بنه نه مال دیوانه من چطور نبنام بکنم یعنی فلاس بابنه ها؟ ما عرسل هم بایی؟ نه بچه ایسال داری ایسال خیلی اولیش کرد به چون میراست میشه که بتابه یا هنون یه خواهی خطا ناراحت دونم زندگی خسیده بیاد آب بخاطر شاه بخوام برم چنی خامی رو باسن خاطرش و یادم بیام انجی بیا برم بکردن یه خواهی حالا قجینه باخ میارم ليش؟ خايس باتو سمي اي سالي بو ناراتي بو خاطري شاه و هنو خیلی بجو کل درش اجي خام برم من فقط سمی خام برم بیا بس یه زمچی دمینه نه؟ ماشین بوری یه آرام تعمل کتونه و در باقی بیا من نواز
بنوبال اینجا بنوبال چطوری و اینجا بنوبال بعد اسیل بون فوق تو چسو نه در خوبی از ضروري همون زانه بروتون خودم بیام کنم میگه ده بعد تا میزانه بیاش تا میه قابلش کنم بخون خمر نه بدش بیاش تا برسونه خمر رو خمر بدش
او فشار شم عبیلنده بود اینجا جلش کنین یارم با بخون فشار نه
Tamam. Köprü ne oluyor? Köprü pandayıcı ne oluyor? فعلا دارم خو خیمنی اکل تره Gel. نه دستم ستوی خیمه بگیر نیا آبره اون بالا بیو ولی تو ایزی چشمه داره دونی این چیز توش گفته نه چشمه اون بالای و میخواد تانچه او بیاره او شو پری بود تانچ درست. اون چشمه ده او بالای تانچ پری بود هم ده سبزی مصرف شد عالیه رو یه جای خوبیه هم خنویتره آیه اگر بخت باشی اصلا بزورم بی بخی چی بخی هم نزدیک هم خیلی بخی بشه شاید سکینه فکر شمته رو بود بخون مشغول کار رو بود فکرش زیاد درگیر شهاب نبود نه زردست نوردی؟ زردست نوردی؟ تا همه شو بیا همه اینه برم ای چیه رو نوبر بکش نمیدونم
اصلا ایره هواش بزرونه هم باد یاره خنویتره
این زور صدرسی بید درسته لا تازه شام بنیده تا تمیز آب بشه همین هم خوبه پر خاصی دستنک سجنه hani yeri beter hala ama zaten zaten İran nereden İran hala روزه hala اقتصاد شو بيودش شو سيبه وبيوسو هذيتي وا لا خوب طبعا سيني شو لا ای وای ای وای هر 3 دقیقه جیری برسن بعد 3 منی جیری برسن چه میخوام من شاب چشمان انشالله شاب اگر دیام مثل برسن توی بخیر توی بخیر پایم درخت دیگه برم زشت خوش نبوده خیلی هم درخت لازم داخل تو کوچ دوره دورو کوره همین برسه چای بله علا تو این یرده این شو بوشه زانه بون تو هم شو دمیره بخوست معموه دیگه خوستم شده ما جرم داخل خیلی هوا جرم چای هم با برداری
دیدش که بسته دیدش که خام بیچش میگه دیدش که زارو نبتونه زارو کنی جارو میشه ولی خیلی آره به داد این داد باید برم وسیله نم بیارم چیزی بودی؟ یکی نیت اول باش نه خیلی اتاق داره نه اینه نه باید رو یادم من گویده چیه درزای خدا به چیک هیچ بره میرو درخت چیه من دارم داد